Tahle tomorcu devre dersi. Yok. Ya tomorcu devre ya. Rastı. Yok. Pıt. Ve hava Yok. satayını Tomorcu devre. Tamam. Geç sepeyden. Ha? Hediye. Ha, et sebe. Ya çeş işkası. Teorini. Ya bahçe tiyat dini ya bak. Tiyam evini. Ya en abici. Aferin duvarım. اتخنه چند نه دیستو؟ چند پایده ای؟ Ya çi devasa. خواه چی شبیل؟ یاش برام بتازم شو؟ Siçi. خب بیا اینه نبیجه کامو بران داخل انبویه تو چندم بیارم ستاش دایی تخم مرغ نبیجه همه تو چندم بیارم کنم سنچی بیا بران داخل انبویه تو چندم بیارم تاسه بران پزن شو بخمش خب همه تو چندم بیارم Veya. Ya kamusu. Ya kabinesi mi? Git de beyan kabinesi. Ya. Altı şu ya. Git. Burası Veya. Ama çok hoş ya. Burası Veya. Veya. Kabuni biraz rahatı neyse. Ya burası Veya. Sonra موقع دنیا. Hayır sana dönmek. Yarış tane. Nasıl? Tabii parçaydı. Göçme. Üzerine şiiro parça. Üzerine şiiro. Reyhan Bey, baş vazika.
بخشون مدینه نبرس صابرين استاك آرزو آرزو نسر نام مهربانی صحبت تا آرزو نام نه نام آرزو مثل وقت من یه جایی میخوایم باید خورده بگردیم داخل شهر و حکمای استقیده بیاید لکه تا آرزو نبود حال هواش الان فقیات قشنگی نویسی نوشتی چی؟ نوشتم زینب ستایش ریحان مدینه فاطمه بابا داشتم رو بیو بقلم امسك شبه ما بقعد بیو اتابرنا تو بیه کوله هوا گرمه Stajını böyle yapmışsın görüyor. Başkasına ver. استاشش شهرام رفتن تا خونه شهرام امروز یه سری مصدومه دیمه مصدومه مرخصه و بیره خب بیرسته رو داخل بیمارستان میبسته بیدیم الان از وسیله نایره و رفتن فکر الان یایه نایت چند معلومه من صحبت چی؟ Repatlas que nem. لزور اینه پایین نیره چند سالینه داره حالا بود بده اقا همه داشته الان موقعی که فاطمه را با پدری صحبت کنه ولی سید که صندوقی با فارس بکنم بریم طور چه معلومه کار صدیقه چه سنی کنه بنده همون روز سید رو بی داخل دادگاه چه طلاق دقیقی کنه نامه نزد رضایت و داده فاطمه و شهرام عروسیشون رو برگزار کنه این موقعی چرا داخل دادگاه صدیقه تماس رو چی برجشتونه این باعث و بیشه هی چنه هی کار طول بچشه باید هی هر روزی ما هی منتظر باشیم تا نچه رضا تیار داشته پرونده لباب یه کاری کنم که صدیقه داخل خونه کن مسترا چه بفهمد چه اشتباهی انجام میده همه این مقصره از دستر خشه اوسی که میبی کنایم الان باعثی بوشه نره رضا الان تمام زن تماس با وچی جرفتم شده برای آخرین فرصتی که برای با سید صحبت کنم حالا خانم افراد توی لحظه بزنمت گوشی تبه تا حد زیتر چی بیازی رو برای با سید صحبت کنیم نه دوباره پرفکت نه الو سلام آقای بچه خوبی؟ سلامتی ممنون
گم به هر چیزی تاییدیو تا بریم صحبت کنیم با آقای مهندس. خب باشه تا 10 دقیقه در من صبر کن. خب باشه خداحافظ. خواهی بچینه الان نیایه. الان منتظریم. نه چی کنیم؟ نه بازی کنیم؟ ها؟ قشنگی خواهش هستینه؟ زن همراهانم وصل کار تبان خون گنج کردش صديقي بلا وسائل ديارهم شفت عنا فهمت شو تسوي بلا وسائل تومري تو زورت رفتی دومینه بردین ای پرورشگاه شناسنامه من ترشو چدی شناسنامه من کل پیال چدی دروردی اجازه چی رفتی سر چیف مو اجازه چی رفتی دلتم رم نومم دلتم نصد در روز رفتش چه تام بیومرمی رفتی دو ورداشی به سر خود شناسنامه من تو کمات با چندی شناسنامه دروردی سکور شناسنامه ما دروردی خود خزانه نیچهشی به اجازه چی برای من چیفش برای من کماتش میچنم میری بیرون داخل زندون میرم داخل زندون رم نیکنی ما خجالت چشم تو وقتی که این رم زحمت ایجاد کنیستی مردم تابون داخل زندان خب می اشتباه چون تو باید اشتباه کنیستی چی ری بی اجازه رسک کمات رم چی شناسنامه من شناسنامه من چه شدی شناسنامه هر طوری روی زور و بیرون بردم آلا خطی مرا از مزاحمت ایجاد مکه شهر درست مکه چه مبونه داخل زندان چه دست به هر کاری بزنم همش مقصد برادرت گبره برادرت چه مزاحم فاطمه شرمو بری دست کار من تا چند رو به هر چی در توانم بیش مراقبت کردم در نترسم توانش نراش بردم داخل پرورشگاه هم یه رو هم نبی هم برداشت آوردمش دست من در آوردم سرم گم بودم خب این کارت من سیه بخه این کارت هیچ وقت میباشم چه بچه‌م بدون اجازه مرتی من چی پون شناسنامه سیر بردی توانش باید پس بری میفهمی اومه ایره زندگی است تا خیلی زندگی تکو بدون اجازه من هیچ کار مکن بردم سرم زر با آخرت بود سر وقت چیز ما وای کمات ما تا اساس رفتیم زامن ایجاد چه سی مرداش را وردی بونه داخل زندان هدایت سن هر بمدی دوست داشتم وارد داخل پرورشگاه صدیقه بار آخرت بود برای وستای من واچنی شاید چیزی من چی فهم بود به چه اجازه رئیس سر وقت چی فهم شناسنامه میدروری خد داخل زندان بینی خیلی بیان اجازهات بیشتر بار آخرت بود میفهمی چه بچه من بدون اجازه یا بدون اجازه برای داخل ساچم میفهمی بار آخرت بود زرا حرف دهنت بفهم سیکو بیست استرای گم داخل اتاقه کن یه بار ده ببینم من ریم دره همچین حرفی و من بزنی دونی صوتی کنم و این توی بوم پدر تا برای داخل کوه بیام تری چه باب بدن و هلا بخاطر این بچند هیچی نگم اینو بدیله هی بری زندگی هلا برا داخل اتاق ده زندگی من برادرت خراب کردیم تو خواست زندگی خراب کنی بدبخت برادر زندگی من تو خود مرا ولای مردا چه برشکات کنه بون داخل زندان همش بقصد تو برادرتی برستم و در میام بار آخرت بود بار آخرت بود بدون اجازه من بچه من بایی پرورشگاه ما بچه من پرورشگاه چی شدی شناسنامه من بری هنچی برا خران شرکی که بخاطر ای بچه کوچی که داشتم پیدا ای زندگی کنی تو چکاری توی بخاطر ای بچه دی چکاری توی همه کارا خونه مال منه مدن این خونه مال منه کورو مخیر زندگی هم تو مری تو فعلا اینو یه خدمتکاریه و کارت برست خدمتکار سنو دواس را کن دواس را برا چند بار هشدارت برام میره بیرون تو مری میره چند سال می خونه بیرون اما چی بگوی دست در نکنه و هم تشکر کنی ایه مستر میتونه با هم تشکر کنم که بچه به اذیت شد بدبخت بیچاره من گفتم برای مزاحم مردم و بونه داخل زندان برادرت گبره هر چه وزن بری یه روز هم بچه تو مراقبت نیچه همون روز اولی بالا داخل پرورشگاه برادرتی چی ای همه زنده بره خراب چی می این چهارو مثل تو بچه تو مراقبتی کردم یه رو تینا پرورشگاه بی حالا می ایتونو با برخور بگیری
تو برادر زنده من خراب چه اصلی تا این جدوری بتم کنی؟ نه. تا باش پرورشگاه؟ نه متصمم به سیک مراقبت کنم درد مرض دارم همین چند رو باش مراقبت هست که من از تو اومدی زیاد میگم دعوت کنی درد مرض داری ما یه زنده کنی؟ خونه پیش زنده برادرم پیش برادرم تو نزوستنه ها پیش برادر چه زنده من خراب چه بچه من تو خود زنده اخت خرابی کنی پرورشگاه؟ تو خود زنده اخت خرابی کنی من تو مجبور زنده نیستم خراب به سیک مراقبت کنم یه نوید گفته بود مجبور نیستم برادر مجبوره چه بچه مراقبت کنه؟ نکردن نه او برادر بود نه برادر تو باش مراقبت نکردن هلا که با مسترام هم بیازیر چم هرنست مسترام برام بالا دوست دارم چه دوست داری؟ دوست دارم زندگی من خراب کردی؟ تو زندگی خود خرابی کنی هیچ استرات ما بسیتونیم و این خانم بگو تازه از زندون اومده چه خبره؟ بره حرف زنه چه خبرتون؟ خشه گوش ناسامیه مونه است چه خبر هرچی روز هستی دقیقی؟ چه بچه ما بردی پرورشگاه؟ یا اگه بچه ما بردی داخل پرورشگاه سیتسه اصلا بچه یه روز چه پرورشگاه خبری رو؟ اینی که مثل شد تا صبح از یکی بویم درد سر درست کردین سیم الان موقع استراحت سستا بلندی کنی و این خانم بگو حفظم! چه بچه ما بردی حرف نزن اصلا فکری کنین چه مداخل اتاق خواهم استراحت کنم الان سر زور الان موقع استراحت موقع بدبختیه سستا بلند کنین داخل اتاق یه خیلی جبت تازه کنین سرا وسیلتون ندارین از این مونه سرا یه خیلی تو سرات برین دنبال کارتو باش یه بارده حفظم خبر ولی ایگه سیتسه بچه منه برسی داخل پرورشگاه خیلی بدون اجازه ما اصلا تو داخل زندون بیری شناسا برو بیومد بس کن بس کردیا جبت تازه برین سرا آقا بسو آقا بسو یه خیلی تو سرا چیز برین دنبال کارتو جا مخانه و جیرتونه یا هیزا ایگانی بگش گفتم مشکل پیش بیاستی مردم چمونه داخل زندان بابا شما ده نفر داخل اتاق الان مهمون منین شما اصلا اصلا منو دیگه خراب کردین هم میمونه زندگی منو خراب کردین من خواهرتون باش من میمونه بسره گون شناسامیه بچه من برای داخل یه بار دیگه صبر کن یه بار دیگه فقط تکرار رو بگو این سرسال بلنده بود راست از اینی کنم تو سرا چه برای دنبال یه کن بار دز آقا بس برای داخل بسه خارتی من گوش قصد کن تو گوش کن حرف بزن صدقه ده بس بار کن. دیگم بس بس کن. بزن بس کن. شناسامیه بچه من آقا. سیدا بس تو بچهش مراقبتی کردم برو حالا داخل یه اتاق. این کارت منه یه بار دیگه زهرا تکرار رو بگو این سرسال بلنده بیان من حوصله هیچی ندارم اعصاب خودم ندارم دیگه برای داخل گمو برو داخل فقط یه بار یه سری خیلی شروع کردیم یعنی جفت قضیه سیدا نمیسترم مقصر خشه حرف نزن بس دیگه و یه بار دیگه از سلسلات بلند کردین داخل اتاق جفت قضیه نمیسترم همه شبت چشم میبینی اجا یه بار بخواد همه شبت چشم میبینی اجا یه بار بخاطر من رئیس زهرا و مدینه بدرم یا خوبی زهرا ازاچ بیا معذرت خواهی کن ازاچ بیا عذرخواهی کن ازاچ تشکر کن یا حرف بیخیلی زنه خسته و بیرون یه بار فاطمه بیا زهرا بیا مدینه بیا سیریتون با هم برخورد کنه کارت تو بیزا نیمونه دارو سی تک داشت فعلا باید فکر کنم نتسم مدره چی زور کنم تحویل سید برام درباره فاطمه و مدینه لاورد زرای داروست زرا هم کاری مهمتر از زرا دارم باید انجام رو مدرج باید زور کنم علیه فاطمه و مدینه برای بور زندگی کنه هر بار هر یه چیش بیاید سنو با هم دعوا کنه کن اجازه می بچه میبینی پرشگاه
خرادونه تکالی دوش چردونه چه بیخبرم نه شناسامه متساش چردی شناسامه من نیرم زنده مخش برادرش خراب چردن الان رمی به تای سوانی کنه بلنش پرورش کن نه ترسم این چند رو چه داخل زندون بیرون بهش مراقبت کنه مثل کتی چه وظیفه‌شه آقای مهندس چه بهش مراقبت کنه تا خواهر آقای مهندسی زنده من خراب چه به ای به چند رن میکنه جایتون پیش بره بابرم شکایت کرد شکنم چون زنده من خراب چه آرمین رو میرو آرزون نونم به کو برده منو به چه مهریه چمویه زار بسی زنده من خراب چه دوباره نمیخواستم من زرار کنه این اول پرورش کن اشتباه به منه چه گوشه مهندس بجرم ابراهیم زامت ایجاد کنم سی شهرام و سی فاطمه مدینه تا ای بلایت بسرمو بیام اشتباه بخوام بی نه بعد همون روز اول بیومد گوشه مهندس بجرفتم بتونه آقای مهندس خواهرش ایتونه میکنه با خواهرش که بندازش بیرون تا برد میکن بیانه ندونه علت چیه اتیم حق داره فکر کنین خسته و بمیرو باش سید و باش صدیقه و زاینه رام چه بطیر ممردان برا میرو خسته و بمیرو اما حال بطیر میسوسی کوره بزار جیو بون کسی نه رام چوی برا میرو خسته و بمیرو و شهرام روزات هم میره نامزاری به سنجین بیاسیم چی پرداخت شکنیم دام قول آمون دام چی چی زری من پرداخت کنمش ولی کپی کودسی را پرداخت کنم دا آرمین رو میرو آرزو اکو رفته خسته و بیرون دستیم سلامتی ممنون سلامت بفرما سلام فاطمه خوبه؟ خوبه؟ سلام تو ایمونه درست شدی؟ باید توی بقیه چی؟ دست در نه سلامتی ممنون سلامت گرفتم صبحی جریان ما هر فکر این چند روز فرصت مهندس داریم خطان در جریان بیش که قبل رسالت ستونسته خرانه داره ده مشکل برخد حالی رو فاطمه و اشتران داخل اتاق استاپتی شدن اتفاق دست دیگه فکر کنم حرفشون رش نفته جریان شو میدونم که سریع در داخل دادگاه بوده تماس رو شوه جدیه و دارن درو کنن و یعنی در اجاشت اومد فکر کنم جریان فهمیسته حالا ای تو چیده آن که دانو دوباره امروز فاطمه رو باید صحبت چه خب چی گفتن؟ چه برنگه چاپن بوده فرصت تمرین الان فرصت میکنم الان نامه چه گامزار نامه بی اولیش مهندس امضاش کنه من یه وزارتنامه رو رفتم کاراش انجام دادم خب داخل دادگاه و رسمی نوشتم آوردمش که آقا سعید خب یه نرفت داخل دادگاه کار کردیم هی پیامونی آورد و امروز و فردا و خدا آقا شهرام هم
روز اومد پیش را صحبت کرد و گفت که اذیت شدم و خسته شدم میخوام هر روزی باشه زشت بگیرم اینا. یه نامه رو من نوشتم و آوردم براتون که بذاریم پیشون امضاش کنم. استدانه کنیدن آدم باید برای امضاش کنید باید فرستن نراره کاراش انجام دادم، امضاش رو زدم، فقط امضای آقای سعید مونده که امضاش کنم. و اون خانم صدیقه و اینا هم خیلی درد سر رو بوده. خیلی درستن بیشتر این کاراش خراب کردن مقصر این خانم صدیقه و ما هم خوش شکایت کردیم دنبالش اینا ولی دیگه با سند و اینا آزادش کردن. منحدید نبوده و مهم نبوده که بزارمش بودم. حالا ما هم بریم پیش آقا سعید هم اینجاست بریم پیش دست رو در نکنه کاری انجام بدیم بریم پیش آقا سعید تا هم اینجاست این اصلا حسابش چیه باید بالاخره باید امضاش کنه برام. حالا اگه همینجاست داخل میخونه داخل تعلق فاطمه فاطمه شبه درست که تام با غیرتی برن پیش مهندس فاطمه نه میخوابه فاطمه ویم چی تام با غیرتی برن شبه درست که فاطمه همانه خاطر کنه باش من بهتره دوباره باشی در پیری بود یا چیزی بفهمه باش من بهتره راست میگه خانم فاطمه بهتره از دخترشون هم بهتر میتونه باشه شاید بینی داشته باشه از شما بابت نگذیر نه؟ خب باشه تو باقی چیز بکن خب باشه اون حالا چیز اصراری کنی در خود باشه نه دوباره با در پیری بود یا همه همینجا خونشون؟ خب فهمشون باشه ماهنگ کنید؟ اون داخل دیگه یا الله شما فرمایید داخل باشید یا الله سلام مهندس حالت خوبی؟ سلامتی؟ خوبی خوشی؟ قربونه چه خبر؟ قربونه سلامتی بفهم طرفت؟ ما از کار تو داریم در رابطه با این پرونده و این تلاسی و این مسائلی که پیش بفرمایید بفرمایید فاطمه الان جریانش ببینید شما خب قرار بود که رضایت بدید برای جشن دخترتون با آقا شهرام. بله الان اینا نزدیک به 4-5 ماه بیشتر دیگه عقد کردن. نظرم سرسون حقیقتش میخوان برن سر خونه زندگیشون. خیلی اذیتن با شهرام اون طرف دخترتون این طرف حالا خودتون درست قضاوت کنید. حالا به هر حال دیگه عقد کردن شما در جریان نذاشتن اینا یه کاری که انجام شد. درست و ما هم باید یه کاری کنیم که سر مسئله هم بیاریم تا زمان برن سر خونه زندگیشون. قبول دارم صحبت بله یه موضوع شما برگردم برام تی مدینه برام سر زندگی اینو پافشوری کنم فعلا خونم تو شرط نیستیم و من شرط نیستیم مشکلات مشکل است اما تا زمانی که نبرگردم سر زندگی حقیقت میکنم مزار کسی رو ببینید آقای مهندس الان شما بحثا رو کنم الان زندگی خودتون خراب شده زندگی دخترتون رو خراب نکنید ما قبول دارم دل من باهاش سوسه چی موضوعی سنوگی ولی حقیقت باید برگردم با مدینه زندگی من رو برا کنم تا رضایت کنم خب شرط نارسید گفتم اول رضایت بری بعد اجازه دام برگردی سر زندگی میتونم سیزه دوباره خیلی بزنی سرش خب من زنگ آقا نصیری زنم تا برگردی بیا پیش ما اصلا نیازی به تنه رو ببینید این بحثات برای خانواده پیش میاد آقای مهندس درستی بود الان شما یه رضایت به دخترتون بدید به سر خونه زندگیشون ما باشم صحبت کردم ما تا زمان که مادرش یا خوش اختیارم دست بشه درست نه اجازه ندن که ما برگردم با مدینه زندگی کنم من هیچ زمانی حاضر و رضایت نیستم خب شرط نام سیزه گوش یک بار شرط چرا آروم صحبت آقا کن تو یه لحظه اجازه یه خوابیدن صحبت کنی رو اصلا نمیخوایم زد بحث دعواتی پیش بیاد اومدیم 3 نفر آدمی با هم اختیار من مانتوه کاری کوتاه انجام دادم ولی تا زمانی که اینا اجازه ندن دلخواه خوشون نبوید مبرگردم برم سر اون زندگیم ما 2 سال خیلی زندگی نابود بید تا زمان که اجازه ندن من نمیتونم رضایت بدم که من ازدواج کنم ببینید الان برات توضیح میدم درست شما شرط گذاشته بودید که آقای نصیر اونجا نمونه درست حالا دیگه به هر حال
خانواده‌تون هم قبول بله. کردن. آقا نصیر هم از اون خونه بیرون کردن. درست در زمان چه رسون؟ یعنی این خانواده پیش قدم شدن. یعنی یکی از شرط‌های شما رو پذیرفتن و انجام دادن. حالا شما هم با ما همکاری کنید تا ما یه صحبتی کنیم با خانم مدینه. حالا چی بود بتونیم به هم اجازه بمون بدن برگردم برم سر زندگی بعد ما رو ذات بینم. خب ببینید بس ما اعتماد. خواهم شرکتی سکان گرام داخل مدنی جشن نمیشه شد داخل زندگی. عروسی من شد. میخوام رفتم فاطمه تو گوش زندگی. کن. یه زمانی برگشتم با عروسیش موافقتی کردم هر چیزی هم که خواست خون با خوزی خون خرجی کردم. ببینید حالا شما یه کاری کنید که اعتماد خانمتون رو به دست بیارید. اختیار فاطمه خوشی‌تره با مادرش صحبت کنه رازیش کنه. مادر وقتی اعتماد نداشته فاطمه باشه، تری رازیش کنم. اختیار مال خطه خودی داری با مادرش آقای صحبت سعید، کنی. شما میخواید با خانم مدینه زندگی کنید. حالا دخترتون امروز نه پس فردا میره از خونتون. درست یا نه؟ درست. شما باید یه طوری رفتار کنید، کاراتون عملاتون رو یه کاری انجام بدید که بهتون اعتماد کنن. نه مثل گذشته رفتار کنید. الان آتی شما جایی تکلیفتون با این زنایی که گرفتید چی شده اصلا؟ به چه جایی رسیدید؟ ما زندگی رو کلا نابود کردم. زندگی رو نابود کردن. خب بدبختم کردن تا زمانیشه مدینه دلخواه خوش نبویه اجازه من ندن با فاطمه چه برام زندگی کنم من ایتام حقیقت با ازدواجی موافقت کنم. خب شما میتونید قید بقیه رو بزنید به خاطر مدینه؟ حالا به تامیر سوی بیارم دست در نکنم. بیا بیشتر. ازای پاسوس سر بیارم صدیق زهرا خانم فاطمه یه طوری باید صحبت کنید. زهرا راضی یک شد. بار تو سر بیار که هم درستی من بیارم خواهد چیزی برای درست دراماری. یوزی آسای زمان نشلات. نه با اختیار داری فلم زد سایر سکان چه چیزی یار- دوباره خیلی بزنید حرف بزنید. فاطمه الان من گوش کن. قولم نه من حق قولت دارم. فاطمه گوش کن ما الان بخش اجازه سلازی نگم یه نمانامه روزنامه که ما داشتیم خب امضاش کن. الان من کاراش روزنامه انجام نامه دادیم. خانم مدینه امضا کرده، فاطمه امضا کرد و امضا دادیم. سلام خوبی؟ سلامت. دست در نکنید. ما سر پرونده از این می‌تونم برای امضا کنم فعلا یه سوی بخواهیم زهرا چای وایسی چی داخل اتاق؟ فاطمه رو قرار چی کمون به چی؟ مهندس که چای یا من چای بود ببخش بچه اجازه ما بدن برگردم برم سر زندگی هر چیزی گفتی همون میگفتی من ایسی گوشی که این صورت مو شرمنده دکتر سیغا مدرسی کن برو داخل اتاق میتونه برو داخل اتاق تو گوشی جره مارمودت چه؟ آقا مهندس بگم صدقه گوشی جره محلی نه من ترس داشتم تو برم آقا مهندس گوی گوشی جره کاری زشت چیزی میتونی امضاش کنی. ما این همه زحمت کشیدیم روزنامه آوردیم تیتون میتونی امضاش کنی. بذار از یه سوی بخیر فعلا بس نبودم دست در من زمان زمان نکرد. آسایید هرچی شما کنار با اون کنار بیاید به نفع خودتون. الان شما رضایت ندی ما دوباره مجبوریم بریم. ترس اینو شما سینه انجام چه بدیم. گوش که لازم میون چلو اینا چه از سه ترس دارن بعد الان من خدمت این از سه ترس دارن ما اجازه بریم برگردم برم سر زندگی ما خون با خون برندی بون بخوشم برام مادرشم برام رضایت شویدم داخل زشت عروسیشون هم شرکتی کنم هر چیزی هم که بخوام سیشون فرا خود وکالت مفاد اینو حقیقتش ترس دارم آسایید چه اینطور خبری؟ نمیشه فاطمه؟ که شما میگید. دوباره سر کلیه چی داشت پیاوی. من این با صادق عروسی نبستم تا صدیقه خب الان آقا، الان چیزی چیزی داخل. اصلا به شما چه ربطی داره دخالت میکنید داخل زندگی؟ بین ایشا دخالت نکنیم اصلا یا باید این دوست داره موضوع بین برگرد من و سر فاطمه زندگیش. ای. یا نه باید بین دوست من و داره خواهش برگرد. میکنم من باید بدرم صحبت کنم. با آقای وکیل ما باید بدرم صحبت کنم. صدیقه بس کن باشه بریم آقا سید همه کارا شما بریم. که به هم میرزه تقصیری خانمه. بس که صدیقه زندگی داخل خیلی اتاق خانم خراب برای کرد. داخل اتاق برای خواهش بخار میکنم دخالت ببین نکنیم نه برای من بخار دخالت کنم. شما این هم موضوع چیز بین خراب ما کردید. خانواده ای خب بین منم- ایشا منم دخالت خیلی نکنیم. خانواده خانواده. خانواده ما دومی. فاطمه بسم. بس کن خجالت بچشید چرا خیلی نقشه نبود؟ چشید دوباره چرا خیلی یه نبود؟ بشینیم خانم فاطمه. اینو برای خب بشین که صحبت. تو بعد چیزی نمیدن. برو تو زیر برو در. آقا سید سلام
خیلی بیشوری اما نه نشخه تساسیت دوباره بابا چی دیگه بزن این اصلا دیگری رو برسن سیکون حق داره می برسن برسن آخرش تعلق با جروی تماس خب اولا با دیگران صحبت کنامت رد کنه خواندی برسن که برادر برسن سود خالتی که این سر با ازازه چومه داخل تاقم من ازازه میخوام که میمون بره ازازه هیچ کنه میخوام بی خود چه چومه داخل تاقم خود بی خود کردی بس که بیا خانم فاطمه بس که اصلا بیا دعوا نکو باش بلا داخل تاقم ما گول بزنه من جلسه موضوع خصوصی دارم به طرف دینار برو داخل من تاقم رب داره میخوام زنده تصدیق کنه اصلا بس که برو داخل تاقم رب داره خواهشیات خالت بر تو برو داخل خدا چند برو داره داخل خالت شما زندگی کدام خراب کردید زالن شور من چند لحظه پیش بهت گفتم همه کار شما ری خانم خراب میکنه اصلا شما برگردی بری سر خونه زندگیتن باز زندگی به درد نمیخوره تا وقتی که خانم داخل زندگی درست خواهرتون از اون شرمونتم نه با اشکالی نداره درصد پیش میاد ولی اصلا هر کاری میخواد بکنه نمیخواد شما به هم بده ما هر چقدر سعی تلاش کنیم فایده نداره چیزی که این الان امضا کنی تایما از بره هر روز بیان این صدیقه بیا با ما در جیرو بود الان شما اینا رو اشکال نداره نیست اشکال نداره من الان چی دیگه خیلی موضوع سر بیارم رو زاد پذیری کنم این موضوع نه من یه خواسته دارم نزدیک شده 2 ساله که ما مدینه از هم زداریم درست الان هم عروسیمو عقدمو این مزاری و همه چیزمون باطل رو بیره درسته چون فقط آفرین خود یه بهتر دونی الان هم رشته ده هم همه چیز با خبری فقط یه لطفی کن یه صحبتی با مدینه بکن یا هم فاطمه ای رو خب یه نوبتی بزنیم که ما بریم معزل درست عقدمون هم مجدد ثبت کنیم درست که یه چیزی قانونی بویه دوباره این رانه ما گوش که پول فاطمه آوردی گوش ما که اول روزایت ببینیم بعد این گوش ما که کنیم لحظه اجازه یا آقا اگه بدون ما مقصران صحبت بعد صحبتی کنم خودمون بگو ببینید در طول 2 سال ما درست الان همه چیزمون تمومه یه نوبتی بزنیم تا ما بریم خودم زحمتی چشی همراه هم بریم عقدی کنیم معذریشی کنیم چیه چیز خب اول روزایت ببینیم تا اون همون روز مرزاعت رو دیدم لحظه اجازه همون روز مرزاعت دیدم آسه ببین ما یه وظیفه داشتیم بیام اینجا با دستم درد نکنه ما شرمنده‌تون بابت اتفاق خیلی ناراحتم خیلی نگرانم نه بابا اولندش یه نصیحتی بهتون میکنم این خواهرتون خرابکاره کارتون خراب میکنه خب من دونم از این اجازه وقتی آوردیش داخلی خونه در باز جیم الان نشستم میشه خوش اومد آخر اصلا شاید ما یه دست دیگه با تو داشتیم یه مشکلی می‌خواستیم حل کنیم هم میاد دوباره همه چیزو به هم می‌ریزه بعدش هم ما هیچ کس رو زور نمی‌کنیم که کاری انجام بده یه وظیفه داشتیم باهاتون صحبت کنیم دستم درد حالا پیشنهادم دادید به ما هم با خانم ممنون. مدینه در میون حالا یه نباید صحبت بکن اگه واقعا خودم یه رشته‌ام صحبت کن ما الان بخوام برگردم یه چیز غیر قانونیه درست ما عقد نیستیم همه چیزمون در طول 2 سال تموم میشه عقدتون ثبت سیستمی ولی از آفرین. لحاظ از لحاظ مذهبی و دینی آفرین. مشکل داره مشکل داره اشکال داره یه نوبتی بزنیم برای مجدد منیل آمدی نه قبول داره بود تا گوش کن روزی فاطمه صندلی منیل آمدی فاطمه نه گوش قبول کن داره درد سر اسیم درست نکن سری تو تا این ما شرطت دیگه بپذیریم تو شرط دیگه نپذیریم میخوام رضایت دیدم من این موضوع نه قبول دارم میخوام رضایت پذیری یه کنم برام یه چیز دیگه ما یه کار میکنیم این کار رو من برات درست میکنم بخور یه آخوند یا هر کسی میاریم عقدتون رو فقط باید بخونید نمیخواد یه ثبت قانونی و اینا هیچ اشکالی لازم نداره دستم ولی عقد رو که خون براتون شما باید در ما رضایت ممنون چشم الان من با مدینه خانم صحبت میکنم ولی نظر قطعی و ایشون باید بده. ممنون دست در خدمت. حرفی ندارم من اشتمال دست در نکنم شرمنده‌تون بابت اتفاق حالا با حقته باز از این قمی بلان سد بیارزم کنی نه خداحافظ قربونه حالا باهاتون تماس میگیرم زحمت چشید. قربونه خداحافظ من شرمنده بازم خواهش میکنم من فاطمه کرد هر روز غیر ببری سان بیام از زیر خط خانه دیت نکنیم به چی کنی مدینه قبول داره بود میخوام قبول داره بود اجازه وش میدم تشریف یا تابرین با دوباره یه حاجت که من هر روز اینا خیلی دیدی آقا وکیل اصلا ما سخت این شرطی چه قبولش میکنیم یه تابرین نظر ندیم خانم سوره یا ما یه کاری کنیم که شما زشتون برگزار بشه یالا با اول رضایت بره بعد مدینه تصمیم خود شما من تصمیمش خاله میکنم یا با مدینه خانم صحبت کنیم یالا آقا
چی فرد چه جدی باز حالا یه رفتن ما خب به درد نمیخورد اصلا. رفتیم اونجا خب خانم صدیقه باز اومد همه چیز خراب کرد. الان دوباره من خراب چه؟ اومد لیوانا و استکانا رو همه رو شکست انداخت با هم و گفت که من اجازه نمیدم رضایت بدی و دارن گولت میزنن و اینا. اصلا همه نقشه ها زیست خودش. اون سعید هم ناراحت شد خودش رو داریم. الان قابل چی دیکاری چه تویش بره خرابی بود مکسیکات صدیق خدسی که داخل او خونه برای سر. حالا سعید یه شرط دیگه هم برامون گذاشته. چه شرطی؟ خب اگه این شرط رو قبول کنید من هم رضایت میدم. الان 2 ساله که شما با سعید جدایید ازم، درسته؟ یه نقشایی ریخته، نمیدونم واقعا راست میگه یا نه. گفت که 2 سال ازم جدا شدیم و از لحاظ دینی و مذهبی باید دوباره عهد کنیم و رو با مدینه خانم صحبت کنید، اگه حاضر شدن دوباره یه عاقل بیاریم عقد رو بخونه برامون، منم رضایت میدم. و حالا عقدم که بخونه یه خیلی مشکل برامون پیش میاد. اینا از دوباره میخواد برگرده بیاد اینجا و دوباره یه تحرفی بچمون و خوش داره بود سم 3 سال قبول نکنم شد بخواد اجازهش میاد دوباره باش عهد کنم. بعدن گفت باید بیام سر خونه زنده ایم و به محضی که بیام سر خونه زنده ایم رضایت میدم. حالا منم یه نقشه هایی دارم براشون، اگه شما خودتون همکاری کنید میتونید کاری کنید که رضایت ازش بگیرید، امضا رو ازش بگیرید. من یه عاقل میارم، یه نفری به عنوان عاقل میخوایم فریبش بدیم، همونطور که ما رو فریب داد و این همه بلاس درمون آورد ما هم فریبش میدیم. عاقل رو میاریم به جای خطبه عقد میگیم یه چیزی بخونه برام، اگه شما راضی باشید اینا. نه این کسش عربی بلد نیست که بخواد بفهمی این خطبه ها و عقد و اینا به زبان عربیه. میاریم میگیم یه چیز دیگه بخونی، آیه قرآن بخونه، یه چیزی بخونه برامون، یه حدیث عربی یا یه چیزی یا عربی صحبت کنه اصلا. بعد که تموم شد و اینا خون نقشه همه دینه تا الان انجامش من بدیم. شاید هم نتونست. واقعا خنده داره. الان دوباره همین های نقشه میشه. لا ایتنو آقای بچی. بله. هر روز بگو باز شرطی نقطه بیره بره دختر سازیره بره. یه اینا بانایی که گرفته بود. ما هم فعلا درگیریم و باید یه جور رضایتشو بگیریم. حالا یه رضایت رو میداد، یه بقیه کارا حل می‌کنه. و شما فکراتون بکنید این نقشه اگه بگیره خیلی عالی میشه. بعدم مسئولیتش خودم به گردن میگیرم، اصلا نمیذارم ظلمی برای شما بیاد یا کاری برای شما. باشه آقای بچی من الان فکر کنم این موضوع منم. ولی خیلی نقشه خوبی اگه تمیز اجراش کنیم و اینا عاقل خودم میارم تا تو راحت باشه. فقط داخل اپلیکیشن میگم شما یه چند تا شرط براش بذارید، اگه دیالوگ کردین بگید صدیقه و زهرا و اینا نباید بیان. اونا بیان دید همه چیز رو هم بزن دوباره نقشمون رو خراب کنیم. و انشاءالله که درست بشه کارم انجام بدیم. حالا به خاطر حالا دیگه اختیار با خودتونه. آقای بچی من فکر کنم بعداً با تماسی جنون باشه. ماشاءالله از اینکه بعد زودتر خبرم کنید تا من باشه کارش براتون انجام بدم. این شرط هم دوباره ما قبولی کنیم نه دوباره علامت تصمیم به بیترت کن بعد با چی صحبت کن در خیلی خون آبت تیارا باش مشکلی ندارم. فرمایید باشه حالا بفرما من خسته و بری رسیم در دست باب باشی. فقط یه صدر خانم اینجا دیال آمده مثلا یه بی احترامی اونجا رو انداخت الان شکاستشون میگه ولی داخل زندان الان دوباره استنان من آزارش شدیم باید همه یه در دسته رو بوده هرچی تا الان سعید روزاد زیبیسته نامه من اصلا نذاش صحبت کنیم خیلی حالا هر موقع که فکرات میکردید با من تماس بگیرید تا زنگ بزنم هماهنگی لازم بکنم باشم یا یه کار ندارید حالا بشی غیر چی تا تسویه خیلی ممنون دست در نکنید. غذا یه چی درست کنیم خیلی ممنون. حالا هر موقع فقط زودتر کار رو انجام بدید فکراتون کنید تماس بگیرید باشه
اگر هم عزیز اجباری در کار نیست که بگید این نقشه رو هم اجرا کنیم. اگر راضی نبودید تا برید کار قانونش نه الان نقشه باشه حالا چند کنی؟ باشه حق واقعا به چی در اعتقاد چی که ما همونطور دستور شد باش خدا سلامت دستی در نکنی بابو هشتی خواهش میکنم اشتباه سلامت تمومه؟ یه دونه دهست یه دونه خیلی یا دوستش ملیل چقدر پرن ها سبانت تا یه چی آخری درست کنم وسطم الان تصمیم خطه ولی من دخالت میکنم الان آقای وکیلم خطه که تا نقشه بچشیم سیش یا آبادی بیاریم از ایرا عقد الچین رو بخونه ولی اجی نفهم خوبی فقط رضایت تازه دستش بچشیم ولی تصمیم خطه ما دخالت میکنم الان فکر تکن خود با وکیل تماس بجه الان من تو داخل اتاق تازه خیلی با سید صدیقه دعوا چردم به میخواسته گفتم ده تصمیم خود رو فکر الان فضل چند پیش چند گو که باید دقیقا نستر و دوشت زیر برای من شاید شب پذیرفتیم الان دودی هست خودش چیره رفتیم حالا هم بند جشته الان دوباره که باید الان وش گفتم داخل اتاق وش گفتم رام شرط تپذیرفتم که هی با همون بوزی کنی اگر بخیت سنکنی من با آقا نصر تماسی جرم تا وجدی بیا که نه نونم سیم سخته دیگه چند روز مالتم بریم تا بیام سر زندگی بیا ازنم پاسش کنم دستی رنکنه زنه خانم قشنگ دوست چیزیش وای زیتن هلی استاجه قمر زیتنه ها؟ تا چند روزه چخواستی برای مدرسه بعد کوتاه شد کنم تازی رو تیچ از ینده بوی صوبه ویسی برای مدرسه اشونش کنیم خیلی قشنگه دست دانه کنه زینب اینجا زینب تونه چند من اینجا زینب قشنگی خانم اینجا زینب خیلی قشنگه خب باشه حالا من فکر تکن که تصمیم خطا ولی آقای بچه خود نقشه بچشیم سی شد سی ده خود با چیز صحبت کن منم حرف ایستیم خیلی فشکلم تمام زینب خیلی قشنگه ساش به رقصی برم ساش رقصه؟ چند خیلی دارم رقص عمل تا رقصی؟ نه اونو هرچی خیلی خونی بخون بیا بالا یه چی بخون تا نه تستاقی بخونی رقص؟ همین نخونی خب رقص یکم من یک تکنم دو ست تکنم مامان صدم آی بله میای تا هفت آی بله دوی من دنده بدم دو تغیرم بعد مامان صدم آی بله زدیم ادب آی بله شدم تازه پیک اوله این بچه خیلی داشتم اینگاری جادو جم این کمره یا فنره هم کمره هم فنره قشنگه زینب تایر رقص کتاب نه قشنگه؟ باید برای چی ده؟ باید هم روی مدرسه باید برای پنج زمره 11 روی بچه شما نه؟ بگو تو بشون؟ پنجم پنجم؟ آه.
با درستون رو بخونید. یه برقراره خواهد باید بپش عوض کنیم. بشینیم تا من یه غذاتی درست کنم سی توی برقرار کنم. بریم بشین بید تا من برم سرای اول خیلی بیام. تمام برم بالا؟ چرا تمام برم بالا؟ برم دو باید جیسی زینم. Yeah. خیلی زینب زنش خوش دیگه دست نمیستیم این یخچال قشنگ دست بوه قشنگ صوتی قاطع چیدم نزای خیلی چی درست کنیم این دامه داخل اتاق داست بوی راست کنیم بیاش باید درست کنیم فاطمه چی خواد خرید سبزی بخرید یه خورده گوشت داخل سبزی فاطمه این دیگر من بکنم این سفارش دوست دارم
حتما مستعار خیش سبزی حتما بیشتر غزال خیش سبزی دوست دارم همیشه غذاش امانت کنم